خدایا، صبح آمده و با آن دل من دوباره بیدار شده، با تمام خستگی هایش، با تمام دلتنگی هایش، اما این بار با یک یاد تو. شاید در نگاه دنیا تنها باشم، شاید صدایی نباشد که دل واپس حالم شود، اما در دل همین خلوت بی صدا تو را دارم، تو که صدای آه دلم را می شنوی، بی نیاز از واژه، تو که اشکهایم را می بینی، حتی وقتی پشت لبخندم پنهانند. شکرت برای بودنت، برای اینکه وقتی همه دور می شوند تو نزدیکتر می شوی، برای نوری که در دل تنهایی‌هایم می تابانی و یادم می آوری من اینجا هستم، همیشه بودم، همیشه خواهم بود. خداوندا، تو را شکر می کنم برای بیدار شدن با امید، شکر برای شوقی که به دلم انداختی برای رسیدن به تو، شکر برای بخششی که از تو جاری شد در وجودم، شکر برای دلخوشی‌های کوچک ولی عمیق، شکر برای دردی که به درک رسی، شکر برای نشستن بی صدا و شنیدن تو، شکر برای قشنگی لحظه هایی که از تو بودند، شکر برای نعمت بودن کسانی که دوستشان داریم، شکر برای شادی که از درون می جوشد، شکر برای خاموشی صداهای منفی وقتی تو را یاد کردم، شکر برای لبخندی که دلی را گرم کرد، شکر برای قدرتی که در بی قدرتی حس کردم. خدایا، بگذار امروز را با همین ایمان قدم بردارم، با همین باور که حتی اگر هیچ کس نفهمد تو میفهمی، حتی اگر همه بروند تو میمانی و همین برای آرام شدنم کافی است.